اگر تو طول روز خیلی احساس علاقه به خوردن شیرینی دارین و بدنتون شیرینی میطلبه، این ویدیو رو با من همراه باشین چون این ویدیو دقیقا مخصوص شما. به نام خدا سلام، من سانا زمینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوجوک. امروز میخوام در مورد کسانی صحبت کنم که در طول روز با اینکه هر چقدر چیزای شیرین میخورن بازم بدنشون طلب شیرینی میکنه. میخوام بهتون بگم که اشکال از کجاست و چجوری میتونین این مشکل رو برطرف کنین. اول از همه برین حتما یک آزمایش قند بدین. اینو که دیگه فکر میکنم همه افرادی که دارن این ویدیو رو میبینن کاملا میدونن که احتمال این وجود داره که افت قند تو طول روز پیدا بکنه. ولی اگر که وضعیت قند بدنتون ثابت باشه، شما میتونین به این موردی که من میگم توجه بکنین. ببینید، انرژی رطوبت طعمی که خیلی بهش مربوط هست طعم شیرینیه. یعنی که شما اگر که انرژی رطوبت تو بدنتون مشکل پیدا بکنه، خیلی علاقه‌مند میشین به خوردن شیرینیجات. البته این تنها دلیلش ممکنه نباشه در این رابطه، میتونه دلایل دیگه هم داشته باشه، ولی مهمترین دلیلش اینه که امروز میخوام بهتون بگم که چجوری میتونین این مشکل رو برطرف بکنین. کسی که خیلی علاقه به شیرینی پیدا میکنه و در طول روز دوست داره شیرینی بخوره، هر چقدر هم میخوره باز هم احساس میکنه کمه و باز هم احتیاج بیشتری داره، معمولا احتمال این وجود داره که ارگان طحال و معده که مربوط به انرژی رطوبت هستن توی بدنشون سرد شده باشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما سردی در قسمت طحال و معده‌تون پیدا کرده باشین و لازم باشه که گرمشون بکنین. یعنی اینکه شما در اثر سردی در طحال و معده احساس نیاز بیشتر به این پیدا میکنین که انرژی گرما بگیره و بتونه کار خودش رو بهتر انجام بده و توی بدن شما انرژی رطوبت رو ایجاد بکنه. حالا چجوری میتونین این کار رو انجام بدین؟ یعنی یک تفاوتی وجود داره بین این دوتا ارگان. همینطوری که میدونی معده ارگان ینگ رطوبت هستش و کلا ارگان هایی که مربوط به ینگ هستن مشکلات مقطعی پیدا میکنه شخص. مثلا یعنی چی؟ یعنی که شما یک دفعه بدون اینکه هیچ سابقه قبلی داشته باشین در طول روز یه دفعه احساس میکنین که دلتون میخواد خیلی شیرینی بخورین، احساس میکنین قندتون افت پیدا کرده، در صورتی که ممکنه همون لحظه اگه قندتون رو اندازه بگیرین افتی پیدا نکرده باشه و کلا بیماری قند نداشته باشین، بیماری دیابت نداشته باشین، ولی یه دفعه یهو در اثر استرس یا در اثر مسئله خاصی و احساس میکنین که احتیاج دارین یه شیرینی بخورین. یا اینکه بعضی از بچه‌ها وقتی که درس زیاد میخونن به خاطر اینکه قند بدنشون بیشتر مصرف میشه، به خاطر که بتونه حافظهشون بهتر کار بکنه، یه دفعه علاقه‌مند میشن به اینکه یه چیز شیرین رو بخورن. در اون حالت شما توی معدتون سردی ایجاد شده و سردی که توی معدتون ایجاد شده باعث شده که نتونه اون رطوبت مورد نیاز بدنتون رو تامین کنه. ولی بعضی وقتا افرادی هستن که مدام علاقه به شیرینی خوردن دارن، یعنی اصلا کلا با طعم شیرینی ارتباط خیلی خوبی دارن و کلا هر چیزی که میخوان بخورن یه عالمه شیرینش میکنن. مثلا فرض کنید میخوان چای بخورن کلی شکر میریزن توش، میخوان قهوه بخورن کلی شکر میریزن توش، کلا غذاهاشون رو شیرین دوست دارن، یعنی که بیشتر غذاهایی رو بهش علاقه‌مند هستن که طعم شیرینی داره و شیرینی خیلی زیادی بدنشون نیاز داره، قند خیلی زیادی بدنشون نیاز داره و این ماجرا همیشگیه. یعنی اینطور نیست که مقطعی باشه و یه روز ایجاد بشه و روز بعد این مشکل رو نداشته باشن. در این حالت شما باید بدونین که اشکال از طحال هست. یعنی طحال انرژیشو بد داره توی بدن ایجاد میکنه و انرژی رطوبتش کمه. دلیل اینکه انرژی رطوبتش کمه اینه که یه مقداری باید انرژی گرما بهش بدید تا اینکه بتونه فعال بشه و انرژی رطوبت رو توی بدن ایجاد کنه. حالا چه کار باید بکنیم؟ قبل از اینکه راه حل بهتون بگم حتما ویدیوی منو یه لایک بکنین، برام کامنت بگذارین و اگر هنوز سابسکرایب نکردین کانال رو همین الان سابسکرایب بکنین تا اینکه بتونین ویدیوهای بعدی رو هم داشته باشین و اونها رو از دست ندین، چون که میخوام در رابطه با طعم‌های مختلف دیگه باهاتون صحبت بکنم و
بهتون بگم که اگر به هر طعمی علاقه‌مند باشین توی بدنتون چه مسائلی ممکنه وجود داشته باشه. برای اینکه بتونین این انرژی طحال رو توی بدنتون فعال بکنین، انرژی رطوبت یین توی بدنتون فعال بشه به خاطر فعال شدن طحالتون، کافیه یه مقداری بهش گرما بدین. حالا این کار رو چجوری انجام؟ همینطور که بهتون گفتم اگر شما به کف دست نگاه بکنین، اینجا ما انطباق معده رو داریم و اینجا انطباق طحال رو داریم. یعنی ببینید معده از وسط چین مچ شروع میشه به سمت بالا به اندازه 2-3 سانت، در 2 سانت مثلا در نظر بگیریم. اینجا میشه انطباق معده، این قسمت میشه انطباق طحال. در صورتی که شما اشکال از معدتون باشه و انرژی معدتون مشکل پیدا کرده باشه توی اون حالت اولی که بهتون گفتم، یعنی نیاز به شیرینی پیدا بکنیم ولی برای یه مقطع خاص احتیاج به شیرینی پیدا بکنیم و گفتم که مشکل ممکنه از معدتون باشه، شما میان اینجا یک فلش قرمز میزنید یا اینکه قسمت مربوط به معده رو کلا قرمز میکنید. این قسمت رو کلا قرمز. اگر هم مربوط به طحالتون باشه، طحال این قسمت، توی این قسمت بغل این قسمت رو قرمز میکنید. پس ببینید تفاوتش چی شد. به اندازه 1 سانت در حقیقت تفاوت این ماجرا شد. اگر مربوط به معده باشه اینجا قرمز میشه، اگر مربوط به طحال باشه سمت چپش یعنی اینجا قرمز میشه. این رو قرمز میکنیم. اگر دوست داشتین فلفل سیاه نکوبیده میچسبونین که زودتر این روند گرم شدن معده یا طحالتون انجام بشه، و یا اینکه به وسیله یک زغال با فاصله به این ترتیب اینها رو، زغال گداخته شده، اینها رو گرمش میکنید. حتی اگر دوست داشته باشه میتونین هر دوش رو انجام بدین، هیچ اشکالی نداره. در مورد افرادی که خیلی زیاد احتیاج به شیرینی پیدا میکنن، هم به صورت مقطعی و هم به صورت دائمی، میتونن هر دوش رو گرم بکنن. گرم کردن معده و طحال میتونه خیلی از مشکلات رو توی بدن از بین ببره، به دلیل اینکه اگر معده یا طحال شما سرد باشه، علاوه بر اینکه علاقه خیلی زیادی به خوردن شیرینی پیدا میکنید، به دلیل مختل شدن فعالیتشون و مختل شدن تولید انرژیشون ممکنه اشکالات بیشتری هم توی بدن برای شما ایجاد بشه. گرم کردن معده و گرم نگه داشتن معده کمک میکنه به شما که هضم خیلی بهتری داشته باشین و کلا سیستم گوارشتون بهتر عمل بکنه. افرادی که معمولا توی هضم مشکل دارن، یعنی دیر هضم هستش، غذاهایی که میخورن معدهشون دیر هضم میکنه و گاهی اوقات درد توی معدهشون دارن، با قرمز کردن انطباق معدهشون میتونن این مشکل رو هم برطرف بکنن. البته اگر که دچار زخم معده بودین، یه مقداری توی این مسئله ملاحظه کنید، یعنی که این قسمت رو قرمز بکنین. اگر احساس کردین که سوزش پیدا کرد معدتون، سریع پاکش بکنین و از این راه حل استفاده نکنین. چه کار کنید؟ اگر که دیدین که با قرمز کردنش این مشکل پیش میاد، با ماساژ این کار رو انجام بدید. ماساژ انطباق معده به این حالته، به این حالت به سمت بالا، از همینجا که بهتون گفتم وسط چین مچ به سمت بالا به این ترتیب ماساژ میدید. توی معده انرژی پایین رونده است، یعنی که باید انرژی به سمت پایین بره که جهت غذا رو به سمت پایین هدایت بکنه. بنابراین شما لازمه به این سمت، به این حالت ماساژ بدیم. به چه دلیلی؟ به دلیل اینکه در حالت کلی ما دست رو به این حالت میگیریم برای نشون دادن قسمت‌های مختلف بدن و انطباقش توی بدن. بنابراین وقتی که به سمت پایین اینجوری ماساژ میدین، یعنی دارین به سمت درست معده رو ماساژ میدین، به سمت پایین ماساژ میدین. ولی چون دست رو من اینجوری نگه داشتم، میشه به سمت بالا اینجوری ماساژ میدین. ولی طحال برعکسه، طحال جهتش بالا رونده است. پس بنابراین اگر خواستین طحال رو ماساژ بدین، باید به این ترتیب ماساژ بدین. ماساژ دادن و قرمز کردن طحال و معده میتونه مشکل شما رو در این رابطه که بهتون گفتم که خیلی علاقه‌مند به شیرینیجات هستین برطرف بکنه. خیلی ممنون که این ویدیو رو با من همراه بودین. حتما در این مورد اگر نظری دارین برای من کامنت بکنین. اگر این کار رو انجام دادین و مشکلتون برطرف شد، خیلی خوشحال میشم که اطلاع پیدا بکنم از بهبودی شما، چون که بهبودی شما آرزوی قلبی و واقعی منه. و همچنین اگر که دوست داشتین ویزیت آنلاین بشین
به من حتما پیغام بدین، با هم دیگه یه تایمی رو مشخص میکنیم که با هم ارتباط برقرار بکنیم و ویزیت آنلاینتون به طور کاملا رایگان انجام بشه و بعدش ویدیو داخل کانال قرار خواهد گرفت برای استفاده بقیه دوستان که ببینن کلا نحوه شرح حال گرفتن و تحلیل وضعیت بیمار به چه ترتیبی هست. چون شما اگر بخواید بیمارهایی که در اطرافتون هستن رو بهشون راهکار مناسب بدید، باید بدونید که به چه ترتیبی باید شرح حال بگیریم و چه نکاتی مهمه توی شرح حال گرفتن و چجوری میتونین مشخص کنین که مشکل بدن از کجاست و چجوری باید برطرف بشه. خیلی ممنون از توجهتون به این ویدیو. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.